درباره هیئت و بحث مداح. هیئت یک واحد اجتماعی است، یک مجموعه اجتماعی است که بر محور مودت اهل بیت شکل میگیره. محور این اجتماع کوچک یا بزرگ مودت اهل بیت علیهم السلام و هدایت به سمت اهداف اهل بیت. هیئت حقیقتش اینه، ماهیت هیئت یعنی این. ریشه این پدیده هم مال زمان خود ائمه است، صحبت امروز و دیروز نیست. هیئت را اصحاب ائمه تشکیل دادند، اونها شروع کردند. بعد از حادثه کربلا دور هم جمع می شدن. حضرت امام صادق علیه السلام از راوی سوال میکنند، میگن تجلسون و تحدثون، میشینید دور هم صحبت میکنید، حرف میزنید، یعنی مسائل ما رو مطرح میکنید. او جواب میده که بله این کار رو میکنیم، یعنی همین مجموعه هیئات. بعد حضرت میفرمایند که ان تلک المجالس احبها، من دوست میدارم این مجالس رو. قربان اون دل. مجالس شما رو دوست میداره. ان تلک المجالس احبها فاحیوا امرنا، مسئله ما رو زنده نگه دارید. امرنا در کلمات ائمه زیاد تکرار میشه، یعنی مسئله ما، اون موضوع اساسی و محوری که ما بر اساس او حرکت میکنیم، این رو بهش میگن امر. حالا ما اگر بخواهیم با تعبیرات امروزی مثلا عرض بکنیم، راه ما، مثلا مکتب ما، احیوا امرنا یعنی راه ما رو زنده نگه دارید، مکتب ما رو زنده نگه دارید. در یک روایت دیگر که این روایت هم هست در کافی است، می‌فرماید که تزاوروا تلاقوا تذاکروا امرنا و احیوه. این هم همینجا احیاء امر.